نمیشه که آقا یه دفعه بیای یه آلبوم 10 ترکه بدی بدون هیچ مقدمه ای، بدون هیچ چیزی که راجعش صحبت بکنی، پروموشنی، هیچی. یه دفعه یه آلبوم 10 ترکه به نام هفت خط از پوری منتشر شد همین چند ساعت پیش. و جالبه چون کلا هم فکر میکردی قراره سینگل ترک باشه قبل از اینکه آلبوم فیلش بیاد، الان جدیدا رسم شده که قبل از اینکه آلبوم بیاد آلبوم میدن. یعنی یه زمانی قبل اینکه آلبوم میومد مثلا کلی استوری میذاشتن، اون نسل تموم شد، بعد اومدن قبل اینکه آلبوم بدن یه سینگل ترک دادن، اونم تموم شد، بعد اومدن از همون آلبوم یکی دوتا از سینگل ترک های همون آلبومی که دارن ریلیس میکنن رو بدن، اونم الان داره دموده میشه. الان هم زیرو تونارکید این کارو کرد با گنگش زاخارش، اینجا هم پوری قبل آلبوم فیلش یه آلبوم 10 ترکی اومده ریلیس کرده به نام هفت خط. جالبه خودش نوشته بود ای پی، ولی ای پی بیشتر به آلبومه کوتاه‌تر میگن، مثلا آلبومه فکر کنم 7 ترک به پایین رو میگن ای پی، 7 ترک به بالا رو میگن ال پی. حال در صورت به قول خودشون ای پی منتشر کردن، به شدت مشتاقم ببینم چطوری هست. احتمالاً بچه‌ها 2 ترک رو توی این ویدیو ریاکشن می‌ریم، یعنی در واقع 5 تا ویدیو میشه که تو هر ویدیو 2 ترک ریاکشن می‌ریم که زودتر ریاکشن رو انجام بدیم. سری بریم و بیایم و به 2 ترک اول این آلبوم ریاکشن بدیم. برای توی کوچه رقصیدن، برای ترسیدن، به وقت بوسیدن. خب بچه ها بریم سراغ اولین ترک این آلبوم سر خط. جالب اونطوری که آلبومو چیده، یعنی اسم ترک ها اولین ترکش سر خطه، آخرین ترکش ته خطه، و فکر کنم و ترک وسطیه هفت خطه. سر خط، هفت خط، ته خط. بریم آقا، بریم ببینیم که ترک سر خط چطوری هست. بچه اگه سابسکرایب میکنی حتما سابسکرایب بکنید، دمتونم گرم. لیتس گو. چه کاور عجیب غریبی هم داره، ترسناک. چه چیز بالی هم هست روی تتویی گردنش. اگه اشتباه نکنم لقب پارسالیپ یانگ گاده، بعد این نوشته گاد آف یانگ گادز، یعنی در واقع خدای پارسالیپ هم میتونیم بگیم. حالا جالبه 100% به خاطر اون نیست، ولی جالبه. چه بیت باحالی. بیدار میشم ساعت 8، میزنم به باخشم سر، بعدشم رو ترد میل یکم بشم لاغرتر، روز از نو روزی از نو، ایشالله نشه کارم لن، ساعت خوابم ریلیف شده، خوابم من نهایت ده. چقدر نچسب به این آب کرفسه، تمرین اجرا داریم با تیم هفته. این قشنگ داره روزمرگیشو با چک سرخط میگه و جالب، یعنی سرخط شروع آلبوم و شروع مثلا یه روز پوری، و میگه که صبح بیدار شدم میخوام مثلا کم وزنمو کم بکنم، هممونم وقتی میخوام وزن کم میکنیم نمیدونم چرا میریم سر وقت آب کرفس. بعد میگه که میخوره و میگه اچه مزه بدی میده، خیلی هم مزه بدی. تمرین اجرا داریم چقدر نچسب به این آب کرفسه، تمرین اجرا داریم با تیم هفته 4 جلسه، کم تو گوشی میرم 20% شارژم بسته، زندگی گاهی ملو گاهی مثل فایت قفسه، همسایه رو به روی دید میزنه تراسمو چهرش از اون آز... ببین آلریدی پوری جدیده با فلوی جدید استایل جدید داریم میبینیم، و این خیلی خوبه چون یکی از بزرگترین انتقادایی که همیشه پوری میشد چیزش بود، فلو شد، ولی اصلا این فلو کاری نداره به فلوهای قدیمیش. و چه بیتی زده ایلاکه. همسایه رو به روی دید میزنه تراسمو چهرش از اوناست که انگا دیده یه جا منو، رو موتور کولره زیر پنجره پذیرایی، واسه پرنده ها میذارمش پلو اضافمو، خاک 4 تا گربمو میکنم با یه بیلچه تن. این چیزی که اصلا پوری آدم خیلی یعنی خیلی آدم دوست داشتنی، خیلی چه میگن مخاطبا شال میکنن، چیزایی تو آهنگاش میگه که هممون کردیم، هممون مثلا اون تجربه رو کردیم، از آب کرفسه بگیر تا اینکه مثلا تهمونده برنجتو میدی به پرندایی که مثلا میان توی خونت. یه ورژن جوونتر شایه، شما یادم شایه همون اول که هنوزم که هنوز شایه این کار رو میکنه، ولی خب مثلا قدیمتر یکی از علیه که خیلی دفعه محبوب شد همون سبک خاکی بودنش بود. زارمش پلو اضافمو، خاک 4 تا گربمو میکنم با یه بیلچه تمیز، آلبوم فیلم آماده است، زدم همه رو صدیچ، تو خیابونم میپرستنم باسم هم عزیز، ولی تو خونه و پشت فرمون زنم رئیس، 3 ماه یه بار یه حجامت که بشه پاک خونم. اوکی میگه آقا بالانس کارم، یعنی البته
چیزی که گفت میتونن مثلا یه دیسترکی رد و بدلش میتونن این استفاده بکنن که بگن آقا تو رئیس زنته، خب چون خودش داره میگه مثلا رئیسم زنمه، البته مثلا میگه که آقا من واسه تو خیابونا خدا هم میپرستنم، توی خونه خودم که البته همه هم همینن، تو گنگ ترین رپرش هم که بگیری چه ایران چه خارج، خانواده‌اش که دیگه گنگ نیست بره مثلا به بابا یا مامانش مثلا علامت گنگ نشون بده، کار خودش هم میکنه، آدمه. واسم هم عزیز ولی تو خونه و پشت فرمون زنم رئیس، سه ماه یه بار یه حجامت که بشه پاکونم، پیش میاد دو هفته رو کار نمیاد پام خونم، دعوتم میکنن کنسرت رفیقای پاپ خونم، خودم خونه وادم و میفرستم جا خودم، کپ کم میخونه خروس نمیخوابه تو روز، با یه نگاه میفهمم کی رو نیست کی داره خلوص، خوش تو دل جم تو دلشو نمیده بروز، میگیره کارش حتی جاره خونه بلوز، سر شب دم خونه ایلا که من عاشق بیتم مثلا کار شتا، جارب به خونه بلوز، سر شب دم خونه ایلا که آکی هومه، حاجی تو قهوه خورنی پا بده قهوه خونه، مهم نی کم پولم مهم نی اگه دورم، همیشه آمادم و جمع جور چم دونم، عاشق رفیقام و تیم همیشه خندونم، با جیب خالی رد شدیم از اونا که خطولم، الان هیچی نمیندازه دیگه دیگه خم رو ابرومم، مثل آفتاب بعد بارون و رنگین کمونم. خیلی چه شروع باحالی بود، این که اومده بود شروع روزشو مطابقت داده بود با شروع آلبوم و وایب خیلی مثبتی داشت، من خیلی حال کردم و یه اشاره هم کرد به ایلاکیا آکیو، آکیو کارگردان کارا و ایکیو آکیو کارگردان کارا و ایلاکیا بیتساز گادپوری و اگه اشتباه نکنم مطمئن نیستم ولی هر سه تا با هم فامیلن، یعنی پسر خاله دختر، دختر که اصلا نداره، پسر خاله پسر دایی پسر عمه همچین چیزی هستن، هم ایلاکه هم آکیو هم پوری. چی بود تگش؟ عالی و صدای گنجشک آخرش، بریم سراغ ترک دوم از آلبوم هفت خط به نام ناتاشا. یا خدا ناتاشا یه اسم اگه اشتباه نکنم اصیل روسیه که اسم دخترونه است و من خودم ناتاشا رو هر وقت میشنم یاد اون سریال قدیمی بود پلیسیه یاد اون میفتم. بریم ادامه. چقدر بیتش آشناست. خدا وایس این بیتش یکی از ترک‌های بامداده. خیلی شبیه اینه. بزنیم عقب بکنم بعد فکر کنم. موقت فکر کنم. آیا موقت بود؟ فکر کنم ترک موقت بامداده. یا نه سنگ کاغذ قیچیه، فکر کنم سنگ کاغذ قیچی از بام داره. وقتی گفت کیف پول من گفتم احتمالا میخواد یه پر کش، علی گفت خالی پولا تو کارت، کیف پول خالی پولا تو کارت، کیف کوک کتا باز بیت لوب روش بده شفاگاه شهر یه بیت لوپه و صدای خدا قراره که شفا بده، کسایی که این ترک رو گوش نه قراره که شفا بیابند از صدای خدا. شهر دوتی ماشین دو شیشه ها دودی مات، کیف پول خالی کشو تو کارت، کس که
لکن داداشا میگم به بچا ناتاشا جا سازا پیدا نمیشه با صفشویی کار واشا باید چای و نپلون فتا داده کپلون ترکیب خدا چایان و پلون این کار واشا باید چای و نپلون فتا داده کپلون زدم کپی افلون باز گاده شاه سنکلو تن و تیمی بیرونی نمیبیننم تکی رب تو موزه دفاعه ما تو موزه اتکیم با این لکه پا کارا نه تهو و نه طبی ولی آکی تو راهه با دوتا داف مطبی بچه خیابونی ببین فکر کنم بیس خفنی کارا این دو ترکی گوش دادیم بیتای خفنی که ایلاکی زده چه سمپلایی چه لوپایی با دو تا داف مطبی بچه خیابونی اینا که میگه داف مطبی احتمالاً منظورش اینا که مثلا چی میگن جری پلاستیک کردن و برجسته شدن اگه کج بینی یا صورت بد خواهم مسکونه بچا سرخ با سیلی یا جور شیمی یا جمع سیبی بچا سرخ با سیلی یا جونی یا صورت بد خواهم مسکونه بچا سرخ با سیلی یا جور شیمی یا جمع سیبی لا ترک گاد فقط دگاد میاد نه این کل کیف و کو کت و باز شنید شفاگاه شیشه ماشینمون تو دیماد کشو سر خورده تو کارت کیف کوک کتا باز میتلو روش بده شفاگاه پر دو ماشین تو دیماد کیف پول خالی پولا تو کارت یا نزن حرف مفت یا زدی پاش واسا جلو من همه جفت مخصوصا تاسماسا من کارم داره فرق فرق درمو و فرق این چای زغالی وسط چای سازا تنم کیته چای زغالی هم که یه سر و گردن از بقیه چای سازا زغالی وسط چای سازا تنم کیته اتلتیکه کارت هیته کارم هیته اورجیناله خیلی بال قوی اومده اصلا کارت هیت کارم هیت اورجیناله بدون تیکه بنده تیکه ششی کمت شش تیکه زدم فل و قند اصل پله یا صفر خونه قافیه کرده بود تگ ایلاکه رو تگ بیت ایلاکه رو با قند اصل فل و قند اصل پله یا صفر خونه تا کف مدرسه شت و تمام من آلردی بچه ها مشتاقم که دوتا ترکی بعدی ریاکشن برم شما تا اینو ببینید احتمالا تا نیم ساعت یه ساعت دیگه دوتا ویدیو دیگه دوتا نه دوتا ترکی دیگه یعنی یه ویدیو دیگه آپلود میشه اگه دیدم باستابا خیلی بالا بوده سعی میکنم که دوتا دیگه هم ریاکشنش امشب سریع‌تر ضبط کنم تا ویدیوهای بعدی زن زندگی آزادی.